موشک هوا به هوا روی یاک ایرانی دیده شد. تصاویری از یاک 130 های مسلح ایرانی لو رفت. یاک 130 های ایرانی مجهز به تسلیحات هوا به هوا برای جنگ هوایی شدند. از موشک R-72 آرچر چه می‌دانید؟ بررسی تسلیحات احتمالی جنگنده های یاک 130 ایرانی. آیا پکیج تسلیحاتی که ایران برای یاک‌ها خریده ناقصه؟ سلام عرض ادب خدمت همراهان عزیز چنل جنگاور. خیلی خوش اومدید به یه ویدیو دیگه از چنل خودتون. همونجوری که میدونین چنل نظامی پرواز در اوج به تازگی تصویری از یاک 130 های مسلح ایرانی رو منتشر کرده که این یاک های ایرانی مسلح به موشک های روسی R-72 آرچر شدن. موشکی که جدیدترین موشک هوا به هوای کوتاه برد کل کشوره و خب با توجه به مجهز بودن یاک‌های ایرانی به این نوع موشک هاست که میشه با قطعیت گفت که ایران پکیج تسلیحاتی و سلاح‌هایی رو برای جنگنده های خودش دریافت کرده. و خب ما توی این ویدیو میخوایم به بررسی تسلیحات این هواگرد جدید ایرانی بپردازیم و ببینیم که یاک‌های ایرانی به جز بحث آموزشی آیا توان رزم هوایی رو هم دارن و این توان رزم هوایی تا چقدره. این ویدیو به 3 بخش تقسیم میشه. بخش اول یک معرفی کوتاه از یاک 130 برای شناخت بیشتر از این هواپیما توسط همراهان گرامی و بخش دوم مربوط به عکس منتشر شده از یاک مسلح ایرانی و تحلیل اون و بخش سوم معرفی باقی تسلیحات هواپیما از جمله تسلیحاتی که احتمال به کارگیری اونا روی یاک‌های ایرانی بسیار قویه. و ما قبل از شروع بخش اصلی خیلی ممنون میشیم که با لایک و کامنتاتون از تیم ما حمایت کنید و ما رو به دوستان خودتون معرفی کنید. یاک 130 یه هواپیمای بسیار قابل با سیستم‌های اویونیک مدرن و پیشرفته است که دارای کابین شیشه‌ای با نمایشگرهای دیجیتال، سیستم پرواز و کنترل دیجیتال FPW و سیستم‌های ناوبرگ و سلاح یکپارچه است. این هواپیما میتونه سناریوهای مختلف جنگی رو شبیه سازی کنه و اون رو به یه پلتفرم آموزشی موثر برای خلبانانی تبدیل میکنه که در حال انتقال به جنگنده هایی با پیچیدگی بالا هستند. همچنین یاک 130 علاوه بر نقش آموزشی میتونه به طیف وسیع از تسلیحات برای ماموریت‌های تهاجمی سبک نیز مجهز بشه که در ادامه ویدیو به معرفی تسلیحات این هواپیما میپردازیم. و در کل هواپیمای بسیار تطبیق پذیری است. این تطبیق پذیری بالا اون رو برای عملیات‌های پشتیبانی هوایی نزدیک مناسب میکنه. یاک 130 تا به حال به چندین کشور از جمله الجزایر، بنگلادش، بلاروس و میانمار صادر شده که ایران هم به این لیست اضافه شد. این هواپیما به دلیل مغروم به صرفه بودن در مقایسه با سایر جت‌های پیشرفته در بازار محبوبیت پیدا کرده چون بسیار ارزون و ساده است. جت آموزشی رزمی یاک 130 به عنوان یکی از ارزان‌ترین جنگنده‌های آموزشی و رزمی معرفی شده که چیز جدیدی نیست و این خاصیت تسلیحات روسیه که دلیلش برمیگرده به افت شدید ارزش روبل روسیه نسبت به دلار که همین باعث شده خرید جنگنده‌های روسی برای خریدار بسیار باصرفه تموم بشه. در کل یاک 130 یکی از برترین جنگنده‌های آموزشی در بازار بین‌المللیه که امروز وارد ایران شده و قراره بستری برای سوخو 35 ها در زمان حال و آینده بشه. با توجه به افت بیش از پیش قیمت این هواپیما به دلیل تحریم‌های روسیه انتظار میره در تعداد بیشتری وارد بشن و تا 30 سال آینده در ایران پرواز بکنن. جت آموزشی رزمی یاک 130 11 جایگاه برای حمل سلاح داره که روسیه ادعا میکنه تمامی تسلیحات روسی علاوه بر برخی تسلیحات آمریکایی رو میشه روی این پایلون ها حمل کرد و به علاوه این هواپیما توانایی حمل پادهای جنگ الکترونیک رو هم داره. یاک 130 میتونه با کمک تسلیحاتی که براش ارائه شده سناریوهای مختلف جنگی رو روش شبیه سازی کرد. چه بسا میشه سیستم کنترل فرامین هواپیما رو هم برنامه‌ریزی کرد تا دینامیک پرواز هواپیماهای مختلف رو بشه شبیه سازی کرد. برای این نمونه خلبان میتونه دینامیک پرواز سوخو 35 رو شبیه سازی بکنه و هر موقع میخواد هواپیما رو حرکت بده انگار داره با یک سوخو 35 پرواز میکنه. با توجه به سیستم معماری به کار رفته در سامانه اویونیک یعنی همون کامپیوترهای هواپیما میشه هم سلاح غربی روی یاک 130 نصب کرد هم سلاح روسی. در واقع به شکل دیفالت و تنظیمات کارخونه یاک میتونه موشک M9L، ماژیک و ماوریک که هر سه سلاح غربی و متعلق به کشورهای آمریکا و فرانسه هستند رو حمل بکنه که موشک M9 ملقب به ساید وایندر و موشک ماژیک هوا به هوا و موشک ماوریک یک موشک هوا به زمین برای انهدام تانک ها، انبارهای مهمات و بانکرهای بتونی به کار میره.
البته مشتری میتونه هواپیما رو نسبت به نیازش کاستومایز بکنه و تسلیحات غربی بیشتری رو اضافه یا کم کنه. از نظر تسلیحات روسی تقریبا همه چیز تو سبدش وجود داره، یعنی انواع بمب‌ها و موشک‌های هوا به زمین و هوا به هوا. برای نمونه در بخش موشک هوا به هوایی کوتاه برد و در واقع به جای موشک سایدوایندر و ماجیک میتونه موشک آر-73 رو حمل بکنه که موضوع اصلی این ویدیوه. به تازگی تصویری از یک یاک 130 ایرانی مسلح به موشک آر-73 منتشر شده که نشون میده خلبان‌های ایرانی در حال تست توان هوا به هوایی یاک و یا آموزش رزم هوایی با این جنگنده تازه وارد هستند. موشک آر-73 یک موشک هوا به هوایی گرمایابه که برای جایگزینی موشک آر-60 ساخته شده. از ویژگی‌های منحصر به فرد این سلاح میشه به روش جالب سیستم قفل و هدایت اشاره کرد. در واقع پیش از ارائه آر-73 اغلب موشک‌های هوا به هوایی فروسرخ برای پیدا کردن هدف خودشون باید تمامی فضای روبرو رو اسکن می‌کردن که این کار هم زاویه درگیری رو کاهش میداد، هم برد قفل رو و هم زمان پیدا کردن هدف. اما در آر-73 سیستمی به کار رفت به نام HMD که یک سنسور در هلمت خلبان نصب شده بود و خلبان هر طرف که سرش رو میچرخوند موشک هم دقیقاً همون نقطه رو نگاه میکرد و دیگه نیازی نبود کل فضا رو اسکن بکنه. برای همین هم برد قفل افزایش پیدا کرد و هم زاویه درگیری. البته آر-73 رو به کمک رادار هم میشه هدایت کرد به شکلی که جستجوگر موشک با آنتن رادار هماهنگ میشه و آنتن هر طرف که بچرخه جستجوگر هم همون طرف رو نگاه میکنه که به این قابلیت میگن بیو سایت. آر-73 موشکی است بسیار توانا و قابل که بسا در ایران هم ارتقا پیدا کرده و پیش از به کار گرفتن روی یاک 130 روی جنگنده فانتوم، F5 و حتی F14 هم تست شده و نتایج واقعا خوبی هم داشته. خب یکی از تسلیحاتی که ممکن روی یاک 130 های ایرانی به کار بره موشک ماوریک هست. این موشک به شکل دیفالت قابل نصب بر روی جنگنده یاک است و ایران هم از یکی از قدیمی ترین و مهمترین کاربران موشک ماوریک حسابه که فراوانی از این موشک در دوران جنگ استفاده کرده و در زمان معاصر هم این موشک رو ارتقا داده. در حال حاضر موشک ماوریک از جنگنده های فانتوم شلیک میشه، اما احتمال افزودن این ضد تانک مخوف به سبد تسلیحات یاک 130 ها هم وجود داره. همچنین یک نامزد دیگر هم که به شکل دیفالت قابل نصب روی یاک 130 هست موشک سایدوایندر هست و در واقع کمپانی یاک این جنگنده رو برای حمل نسخه ال سایدوایندر طراحی کرده. اما فراموش نکنید F14 های ایرانی هم دقیقاً همین مسئله رو داشتن، یعنی قرار بود نسخه ال از سایدوایندر رو حمل و شلیک کنه. اما در زمان آغاز جنگ به دلیل نبود این نسخه از M9 به ناچار نسخه J روی F14 هماهنگ شد یا پس از موشک فونیکس به عنوان دومین سلاح کشنده F14 ها به کار می‌رفت. سایدوایندرهای ایرانی نسخه قدیمی و از رده خارج به حساب و نسبت به آر-73 ضعف‌های بسیاری دارند، اما میشه این سلاح رو هم با یاک 130 هماهنگ کرد. موشک سایدوایندر برخلاف آر-73 باید تمام محیط روبروی خودش رو اسکن بکنه تا بتونه هدفش رو پیدا بکنه که در آر-73 این امکان هم وجود داره، اما میشه با کمک HMD هم قفل و هدایت کرد. اما مثل آر-73 سایدوایندر هم میتونه از توانایی بیو سایت پشتیبانی بکنه که در جنگنده های F14 به کار گرفته شده. البته برای استفاده از بیو سایت نیازه که یاک مجهز به رادار شده باشه. خب دیگر تسلیحات یاک شد. در دهه 70 شمسی و البته در چند سال اخیر تعدادی سلاح هوا به زمین روسی از روسیه و بلاروس خریداری شد تا روی جنگنده های تهاجمی فنسر به کار گرفته میشه، مثل موشک خابی 39 و خابی 35 که رقبای روسی موشک ماوریک به شمار میاد. همچنین تعدادی هم بمب لیزری KB 1500 از روسیه خریداری شد که قابل نصب روی یاک و فنسر هستند. در واقع یاک میتونه از تمام تسلیحات فنسر به جز موشک هدایت راداری بهره مند بشه که شامل بمب‌های سقوط آزاد و غیر قابل هدایت سرگ فاب از 100 تا 1500 کیلویی، موشک خابی 29 هتی، خابی 25، راکت سنگین غیر هدایت شونده 122 میلیمتری، راکت B13، راکت 80 میلیمتری و راکت M8 هم میشه که البته تعدادی از این راکت‌ها و موشک‌ها در ایران موجود هستند، اما احتمال داره برای افزایش ظرفیت تعدادی هم خریداری شده باشند. و اما در خصوص بمب‌های سقوط هدایت شونده خود روسیه بسیار در زمینه مهمات هوا به زمین مشکل داره و این مشکل هم در اوکراین کار دستشون داد. در واقع در حال حاضر روسیه خط تولید موثری برای صادرات بمب‌های هدایت شونده هوا به زمین به کشورهای دیگه نداره و اولویتش نیروی هوایی خودشه.
بنابراین میشه با کسب اجازه بمب‌های ایرانی که هم از نسخه روسی دقت بالاتری دارن و هم سر جنگیشون قوی تره رو روی یاک‌ها استفاده کرد. در واقع جنگ داخلی سوریه ثابت میکنه استفاده از جنگنده‌های سبک مثل ال-39 و یاک 130 چقدر میتونه مفید باشه. و در کنار هزینه پایین عملیاتی و ارزون و ساده بودنشون در میدان رزم، میتونن در میدان آموزشی هم با شبیه سازی سناریوهای گوناگون بهترین آموزش رو برای خلبانان ارائه بدن. خیلی ممنونم که همراه ما بودید دوستان. بسیار سپاسگزار میشیم که چنل ما رو داخل یوتیوب و تلگرام دنبال کنید و از اخبار و ویدیوهای نظامی جدیدتر مطلع بشید. تا قسمت‌های دیگه خداگار و نگهدار.